دوستان درود و وقتتون بخیر. افسانه‌ای که میخوایم براتون نقل کنیم افسانه طناب هست که با هم میشنویم. روزی روزگاری در شهر اصفهان بازرگانی بود بسیار ثروتمند که تنها یک پسر داشت به نام کامل و این پسر عزیز دردانه جوانی بود بی خیال و بی فکر و شرور که شاید در زیر آسمان آبی اصفهان جوان بی صفت و شروری مانند او کمتر به دنیا آمده بود. کامل از صبح تا شب در کوچه خیابان پرسه میزد و یک دست از جوانان هرزه و بیار دور و برش را گرفته بودند و با او از این طرف شهر به آن طرف میرفتند و کارشان مسخرگی بود و مردم آزاری. حتی سگها و گربه‌های شهر از دستشان آسوده نبودند و هر کس از دور چشمش به این دست از ولگردان میافتاد از سر راهشان کنار میکشید تا از فتنه آنها در امان بمانند. و اما پدر کامل که در امانت و صداقت مشهور بود از داشتن چنین فرزندی شرم داشت. کامل نه تنها آبروی و حیثیت پدر پیرش را برباد میداد بلکه هر روز به ترتیبی او را آزار میداد و بلای تازه‌ای بر سر آن پیرمرد می‌آورد. یک روز غروب که آن بازرگان به خانه میرفت و در افکار خود فرو رفته بود، ناگهان کامل از پشت دیواری بیرون آمد و ترقی را جلوی پای او به زمین زد. بازرگان چنان وحشت کرده بود که نزدیک بود قلبش از کار بیفتد و کامل که منظوری جز ترساندن و آزار دادن پدرش نداشت در گوشه‌ای با چند نفر دوستان ولگردش ایستاده بود و قاه قاه می‌خندید. بازرگان بینوا که دستش را روی قلبش فشار میداد کمی صبر کرد تا حالش جا بیاید و در این حال چشمش به کامل افتاد و همه قوایش را جمع کرد و با صدای بلند گفت: پسر، امید ندارم که در زنده بودنم آدم شدن تو را ببینم، اما یقین دارم بعد از مرگ من به چنان حال و روزی میافتی که آرزوی مردن میکنی و عاقبت خودت را دار میزنی. کامل و دوستانش حرفهای پیرمرد را شنیدند و همه با هم قاه قاه خندیدند. کامل و دوستانش حرفهای پیرمرد را شنیدند و همه با هم قاه قاه خندیدند. بازرگان پیر غمگین افسرده به خانه رفت و تا صبح بیدار ماند. در این فکر بود که بعد از مرگش بر سر تنها فرزند او چه خواهد آمد. اطمینان داشت که کامل وقتی مالک ثروت بی حساب او شود همه را برباد خواهد داد و به روز سیاه خواهد نشست. آن شب و شبهای بعد بازرگان پیر تا صبح بیدار می‌ماند و در فکر چاره‌اندیشی بود. هر شب نقشه‌ای به فکرش می‌رسید و تا صبح آن نقشه را در ذهنش زیر و رو می‌کرد و عاقبت متوجه می‌شد که از این راه به جایی نمی‌رسد. تا اینکه یک شب ناگهان فکری مثل آفتاب در مغز او درخشید و صبح زود از جا بلند شد و به بازار رفت و استاد بنایی را که از آشنایان او بود خبر کرده بود گفت که لوازم و اسباب کار خود را به خوابگاه او ببرد و در گوشه‌ای بگذارد و دنبال کار خود برود. آن روز غروب وقتی بازرگان به خانه رسید در خوابگاه را داخل بست و بی آنکه بگذارد کسی از راز او با خبر شود آن شب و شبهای بعد تا صبح به کار بنایی مشغول بود و صبحها در اتاق را قفل می‌کرد و نمی‌گذاشت که تا همسر او از کارش سر در بیاورد. و سرانجام بعد از چندین شب پیاپی کار و زحمت وسط سقف خوابگاه را سوراخ کرد و چندین هزار سکه طلا را که تمام اندوخته نقد او بود در سوراخ سقف جا داد و
و سپس قلاب بلندی را از سقف به پایین آویخت و سوراخ را با گچ مسدود کرد و با رنگامیزی سقف را به حالتی درآورد که کسی متوجه دستکاری در آن نشود. روز بعد استاد بنا را خبر کرد که بیاید و ابزار اسباب خود را ببرد و بعد از آنکه خیالش از این کار آسوده شد در خوابگاه را باز گذاشت. بازرگان پیر کار خود را بی عیب و نقص تمام کرده بود و هیچ کس با دیدن آن اتاق نمی توانست حدس بزند که چه گنجینه‌ای در سقف پنهان شده است. کامل هم که کنجکاو شده بود یک روز به خوابگاه پدر رفت و قلاب را در میان سقف دید و خندید و با شوخی و مسخرگی به پدرش گفت: راست بگو ببینم چه خبر شده؟ این قلاب بیقواره را چرا در سقف فرو کرده ای؟ بازرگان گفت: پسر، من به فکر آینده تو هستم. میدانم که یک روز آنقدر بیچاری و درمانده خواهی شد که تصمیم خواهی گرفت خودت را به دار بیاویزی. وقتی چنین روزی رسید از تو میخواهم که به وصیت من عمل کنی و تنابی به این قلاب بیاویزی و خودت را در این اتاق دار بزنی. اینجا از هر جای دیگر برای مردن تو مناسب تر است. کامل که خیال میکرد پدرش عقل خود را از دست داده یا میخواهد او را دست بیاندازد، آنقدر خندید که نزدیک بود از حال برود. بازرگان پیر دیگر کاری به کار فرزند خود نداشت. صبحها به بازار میرفت و در تجارتخانه بزرگ خود به داد و ستد میپرداخت و هر روز بر ثروتش افزوده میشد. پسر بیخیال و بیفکر هم دنبال شرارت‌های و ولگردی‌هایش بود و دوستان هرزه و بی‌عار نیز او را تنها نمی‌گذاشتند و هر روز و هر ساعت به گوشه‌ای می‌رفتند و خر را آزار می‌دادند و از هیچ کار زشتی رو بر نمی‌تافتند. ایام به همین ترتیب سپری می‌شد تا اینکه در یکی از زمستان‌های بسیار سرد و سخت بازرگان بیمار شد و چند هفته بعد جان سپرد. چندی نگذشت که ثروت بی حساب او نصیب وارث قانونی او شد. کامل که گنج بادآوردی را در اختیار خود میدید، در همان روزهای اول در تجارتخانه پدر را بست و دوستان را خبر کرد تا در خرج کردن این همه مال و ثروت به او کمک کنند. دوستان هرزه و بی‌عار هم که آرزویی جز این نداشتند، دور او حلقه زدند و برای تلف کردن مال موروثی کامل هر روز راه تازه‌ای پیدا می‌کردند و هر بار مبلغ زیادی در بهای بنگ و چرس و باده می‌دادند و هر بار یک از دوستان به بهانه‌ای از کامل قرض می‌گرفت و هر کدام که دستشان می‌رسید چیزی را می‌دزدیدند و به این ترتیب یک سال بیشتر طول نکشید که کامل متوجه شد نقدینه پدر ته کشیده و کفگیر ته دیگ خورده است. اما باز هم به خود نیامد و فروش اسباب و اساس خانه را شروع کرد و بعد از آنکه همه اتاقهای خانه از فرش و اساس و اشیای قیمتی خالی شد، کنیزان و غلامان خانواده را که سالها در خدمت آنها بودند به بازار برد و فروخت و هرچه از این راه به دستش آمد خرج رفقای خود کرد و چند هفته بعد حتی یک سکه برای خرید نان نداشت. در این حال بود که دوستانش متوجه حال و روز او شدند و به فکر افتادند از گردش پراکنده شوند. ولی برای اینکه بهانه‌ای داشته باشند یک روز به او گفتند که فردا نزدیک دروازه زیر درخت نار کهنسالی منتظریم. انار کهنسالی منتظریم و تو باید سفره رنگینی برای ما فراهم کنی که هوای بهار است و سبزی و گل صحرا را پر کردند. آنجا چشمانداز خوبی دارد. کامل به آنها قول داد که وسایل پذیرایی را فراهم کند.
و به خانه رفت و ساعتی در گوشه‌ای متفکر و درمانده نشست و عاقبت تنها چاره را در آن دید که نزد مادر خود برود و از او کمک بگیرد، زیرا تا آن موقع هرچه در خانه سراغ داشت فروخته بود، ولی هنوز جرأت نکرده بود در صندوق مادرش را باز کند و می‌دانست که مادرش در این صندوق لباسهایی را که یادگار ایام جوانی اوست نگهداری می‌کند. با این حال مادر کامل وقتی چشمهای اشکبار فرزندش را دید طاقت نیاورد و در صندوق را باز کرد و لباسهای زرتار و مروارید آویزش را درآورد و به دست او داد. کامل بیان که از محبت و بزرگواری مادر تشکر کند لباسها را قاپید و به بازار برد و فروخت و با پول آن جرس و بنگ و باده و کبک بریان و بوقلمون کباب شدی و چیزهای دیگر را خرید. همه را در سفره بزرگی پیچید و در سبدی گذاشت، آن سبد را بر دوش گرفت و از شهر بیرون رفت تا خود را به درخت چنار کهنسالی برساند. هوا گرم بود و آفتاب سوزان و سبدی که بر دوش می‌کشید بسیار سنگین. ناچار در گوشه‌ای روی سنگی نشست تا نفسی تازه کند و راه بیفتد. اما در این حال دو سگ سیاه گرسنه را دید که له له زنان به طرف او می‌دوند. معلوم بود که بوی غذا به مشامشان خورده و تاب مقاومت ندارند. کامل از جا بلند شد و سنگی به طرفشان پرتاب کرد، اما سگ‌ها چنان گرسنه بودند که از سنگ و چوب واهمه نداشتند. دیوانه‌وار حمله کردند و سبد را به زمین انداختند و یکی بوقلمون کباب شده را برداشت و دیگری کبک بریان را به دندان گرفت و پا به فرار گذاشتند. و در این حمله هرچه در سبد بود روی زمین پخش و پراکنده شده بود. کامل با چشمهای اشکبار سبد خالی را برداشت و خود را به درخت چنار کهنسال رساند و برای دوستان عزیزتر از جانش داستان حمله آن دو سگ گرسنه را شرح داد. دوستان هرچه فحش و ناسزا بلد بودند نثار او کردند و حتی یکی دو نفر با مشت توی سر او کوفتند و بی آنکه به حال زار او توجهی کنند تنهایش گذاشتند و رفتند. و کامل احساس می‌کرد که چقدر تنهای و درمانده است و حالا بعد از سالها نقاب از صورت رفقایش کنار رفته و چهره واقعی آنها را به چشم دیده بود. ساعتی در همان حال ماند و سپس از جا برخاست و افسرده و مایوس به راه افتاد. هوا تاریک شده بود که به خانه رسید و به خوابگاهی رفت که پدرش در سالهای آخر عمر در آنجا می‌خوابید. و روی تشکی که در گوشه اتاق پهن بود به پشت خوابید. آرزویی جز مرگ نداشت. چشمش به سقف افتاد و نگاهش به قلابی که از سقف آویخته بود خیره شد و به یاد پدرش افتاد که به او می‌گفت روزی پشیمان خواهد شد و خود را به دار خواهد آویخت. کم کم این فکر در ذهنش اثر گذاشت. از جا بلند شد، از اتاق بیرون رفت و طناب چاه را باز کرد و با خود به خوابگاه آورد و چارپایی زیر پا گذاشت و روی آن رفت و طناب را به قلاب انداخت و طوری گره زد که بتواند حلقش را دور گردن خود بیندازد. کمی دور و بر خود نگاه کرد. در اطراف خود هیچ چیز نمی‌دید که از این فکر منصرفش کند. طناب را دور گردن خود انداخت و با یک حرکت سریع چارپای زیر پای خود را به گوشه‌ای انداخت. طناب چنان به گلوی او فشار می‌آورد که نزدیک بود نفسش بند بیاید. اما پیش از آن که خفه شود قلابی که طناب به آن بسته شده بود تاب نیاورد، از جا کنده شد و به دنبال آن قسمتی از سقف فرو ریخت و هزاران سکه طلا از سوراخ سقف به پایین سرازیر شد. و کامل که با فرو ریختن سقف به زمین افتاده بود از جا بلند شد و چشمهایش را مالید و دور و بر خود را نگاه کرد و کم کم حقیقت را در می یافت
و تازه میفهمید که پدرش چرا حلقه آهنی را به سقف آویخته از او خواسته بود که وقتی به نهایت درماندگی رسید خود را با طناب به آن حلقه بیاویزد. کامل از خواب بیدار شده بود. آن کابوس هولناک از او دست برداشته بود. از خوابگاه بیرون آمد و نزد مادر خود رفت و دست او را بوسید و از او پوزش خواست و داستان طناب حلقه را برای او حکایت کرد و به او قول داد که از آن به بعد زندگی تازه‌ای را شروع کند. روز بعد به بازار رفت و لباسهای ایام جوانی مادر را باز خرید و برای او باز پس آورد. سپس به سراغ بازرگانی رفت که غلامان کنیزان را به او فروخته بود و با پرداخت مبلغی پیش از آنچه در بهای آنها گرفته بود دوباره همه را به خانه باز آورد و 1 هفته بعد درهای تجارتخانه پدر را باز کرد و به کار تجارت مشغول شد. دوستان نابابوک خبردار شده بودند که کامل دوباره به ثروت بی‌حسابی رسیده. دست نزد او رفتند و سر و روی او را بوسیدند و از او خواستند که دوستان قدیمی و صمیمی را فراموش نکند. کامل خنده‌ای کرد و گفت: فردا زیر همان درخت چنار کهنسال منتظر من باشید. قصد دارم در آنجا مهمانی باشکوهی ترتیب بدهم. جوانان بیار و هرزه خرم و خوشحال از تجارتخانه بیرون رفتند با آن امید که مهمانی فردا مقدمه تجدید دوستی خواهد بود و این لقمه چرب و نرم دوباره به سفره آنها باز خواهد گشت. و اما روز بعد همه دوستان هرزه و بیار زیر درخت چنار کهنسال جمع شده بودند. نزدیک ظهر کامل را دیدند که سوار بر اسب بود و به تاخت می آمد. همین که به محفل دوستان رسید از اسب پیاده شد و سفره بزرگی را آورد و روی سبزاب پهن کرد و سپس چند سبد خالی را که به ترک اسب بسته بود آورد و وسط سفره گذاشت. همه با تعجب به سبدهای خالی نگاه می‌کردند. کامل رو به دوستان سابق خود کرد و گفت: یاران عزیز، به آشپز گفته بودم چند بوقلمون بزرگ برای نهار امروز کباب کند. اما امروز صبح آشپز نزد من آمد و گفت پیش از آن که بوقلمون‌ها را کباب کند چند موش بزرگ از سوراخ بیرون دویدند و هر کدام یک از بوقلمون‌ها را برداشته و به سوراخ بردند. و همین علت بود که امروز نتوانستم غذای مناسبی برای دوستان بیاورم و ناچار سبدهای خالی را آوردم که حرف مرا باور کنید. دوستان رزل هرزه که می‌دانستند کامل دوباره ثروتمند شده و تا مدتی می‌توانند او را بدوشند و در کنار او زندگی خوش و آسوده‌ای داشته باشند چند دقیقه‌ای سکوت کردند تا اینکه یکی از آنها گفت: دوست عزیز ما درست میگوید. من با چشمهای خودم دیدم که یک موش کوچولو یک بوقلمون بزرگ را با دیگ غذا از توی آشپزخانه جابجا کرده و سوراخ برد. آن هم چه سوراخی! به اندازه سوراخ یک سوزن. و یکی دیگر میان جمع گفت: این که چیز مهمی نیست. من با همین یک جفت چشمهای خودم دیدم که موشها یک گوسفند درسته را گرفته و سوراخ بردند. و نفر سوم گفت: چیزی که میگویم خودم شاهد و ناظر آن بودم. یک روز در آشپزخانه بودم و دیدم که موشی از سوراخ بیرون دوید تا بوقلمون را که توی دیگ و بر سر آتش بود ببرد. که آشپز باشی متوجه او شد و با ساطور دنبال او گذاشت. اما موش بی انصاف آشپز باشی را با ساطورش بی کم و کاس به سوراخ خود کشید و دیگر کسی از آن آشپز باشی خبری یا اثری پیدا نکرد. کامل وقتی داستان‌های عجیب دوستان سابق را شنید سکوت را شکست و گفت:
چند ماه پیش زیر همین درخت چنار قرار بود من دوستان را میهمان کنم و آن روز 2 سگ به من حمله کردند و غذاهایی را که با خود آورده بودم بردند و خوردند و من آمدم و داستان را برای شما گفتم. در آن موقع که من فقیر و بیچاره شده بودم و محتاج غذای آن روز و مخارج غذای آن روز را از فروش لباسهای مادرم تهیه کرده بودم، هیچ کدام از شما حرف راست مرا باور نکردید. ولی حالا که میبینید دوباره ثروتمند شدم و زر و زیور و غلام و کنیز و تجارتخانه و نقدی دارم، هر دروغی بگویم باور میکنید و دروغهای شاخداری در تایید حرف من میگویید. وگرنه چطور امکان دارد که یک موش بتواند آشپز باشی و ساطورش را به سوراخ خود بکشد؟ دوستان عزیز، من دیگر آن پسر ابله و مضحکی نیستم که دنبال شما راه میافتادم و مردم را آزار میدادم. حتی پدرم را برای خوش آمد شما دست میانداختم و تمام هستی و نیستیم را به پای شما میریختم. از قدیم گفتند دوستان را باید در موقع بدبختی و گرفتاری شناخت و حالا آمدم که زیر این درخت چنار برای همیشه از شماها خداحافظی کنم. آرزو دارم که از این به بعد چشمم به روی هیچ یک از شما نیفته. و پیش از آن که جماعت اوباش هرازل به خود بیایند و به جان او بیفتند، کامل روی اسب خود پرید و 4 نعل به طرف شهر رفت و دوستان سابق تا مدتی صدای سم اسب او را میشنیدند که لحظه به لحظه دورتر میشد. دوستان، قصه ما به سر رسید. امیدواریم که قصه های شما هم به سر برسه. حق یارتان.